Salamu aleykum, tamoşabinler muhtaram. Nəşri növbəti barnamayı ikili ortaya akbor və sivrizini Tacikistan müstaklan nazir atanına yardımın. Dersiyle Uyşe Sakov. Təşvişi Korşinosoni Sosmon Hoybu Nufuzi Baynalulalin və Olimonu Tahlil Garuni mühimtərin masoili dünyavi az oğuz əsri nav incunib darubita və afsoyşi xatarhoi mintaqavi xosa, ifrodgaroi və amalhoi ekstremisti və teröristi beştar gardid. Dar marhile muasiri rüşt, Cumhuriyet Tojikistan bu dar nazardoşti osoyşi mardumi sayora və poidori sulhu subot dar muqobili terörizm və ekstremizm qarar doşta. Dar in sam tadbirhoi muasir me andeşad. Mavqei Tojikistan dar samti kohish dodan خطر و تهدیدهای تشویش آوری جامعه جهانی امروز با هم آوازه سازمان و تشکیلات های بنفوذ جانبداری میگردد. در شرایط تراف شدت گرفتن روندهای جهانی شوی که با خطرهای بیرون جریان دارد جمهوری تاجیکستان در صف پیش مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم و گردش غیر قانونی مواد نشه‌آور قرار داشته پیشنهاد و پرینسیپ های ملی و بشر دوستانه رهبری دوراندیش تاجیکان در عرصه بین المللی معرفی میگردد افرادگرایی و بیگانه پرستی خصوصیت سرد این پدیده علاقه عیان است متاسفانه صرف نظر از تلاش و مبارزه یکدلانه جامعه بشر چنین ظهورات بد از خود درک داده پیامدهای آن ساکنان کشورهای بدام افتاده را رو به مشکلی جدی نموده است. موضوع تروریسم و اکستریمیسم یکی از مسائل مبرم در سیاست خارجی تمام کشورها به حساب می رود. هر یک کشور در همبستگی کوشش به خرج داده شدند که آن مشکلات هایی که در وابستگی با تروریسم است در جایگاه آن را مورد تحلیل و بررسی و راه های حل آن را پیدا نموده باشند. جمهوری تاجیکستان در برابر کسب کردن استقلالیت در مبارزه با تروریسم و اکستریمیسم کوشش های خود را به خرج داده ایستاده است. در همکاری جمهوری تاجیکستان با کشورهای منطقه، سازمان های بین خلقی و برخی از کشورهای دور و نزدیک تاجیکستان کوشش کرده ایستاده است که یکی از سمت های همکاری در پیشگیری با تروریسم اکستریمیسم روان سازد. همایش های کارشناسان و متخصصان در رابطه با بررسی مسائل سیاسی منطقه و حل مشکلات اجتماعی از جمله مبارزه علیه خطرهای جهانی موثر پیوسته ادامه دارند متاسفانه روند افرادگرایی نیز رادیکالیزم افرادگرایی و تروریسم ادامه منطقی همدیگر بوده حلقه های پیوسته یک زنجیره محسوب می‌یابند و در جهان موثر به یک خطر بزرگی منطقوی و بین المللی تبدیل یافتند. واقعاً قبل از معاین نمودن اقتدار تهدید و خطرهایی که از پدیده‌های مذکور برمی‌آیند باید طبیعت و ماهیت پدیده‌های مذکور در علاهدگی مورد بررسی قرار گیرد. اصلاً رادیکالیسم یعنی که تندگرایی یک نوع مفکوره یک طرز فکرانی میباشد که بر اساس ایده‌های رادیکالی و یعنی اندیشه‌های رادیکالی بنیاد یافته است و اکستریمیسم باشد و یعنی افرادگرایی باشد جنبه های قوی ایدئولوژی دارد و در اساس اندیشه های رادیکالی رشد می نماید. تشکل مکانیزم های تاثیر بخش جهت تأمین امنیت در منطقه و تقویت آن در شرایط تهدید های موثر هدف است که کارشناسان و سیاستمداران پیوسته سخن می گویند. مقاومت به تهدید ها و خطرهای زمان موثر در همبستگی با جامعه و حسی بلند خودشناسی و زیرکی سیاسی ثمره می دهد. در زمینه مطابق گرداندن فعالیت به معیارهای موثر و همقدم زمان پیش بردن پرینسیپ های ملی یکی از رکن های مهم سیاست درهای کشوده تاجیکستان دانسته می شود. در این روند تکیه اساسی دولت همزمان با تطبیق دیگر نقشه های سمرانو با بلند برداشتن معرفت سیاسی و فرهنگی جوانان و استفاده مقصدناک نیروی ذهنی آنها روانه شده است که در پیشبرد بخش های گوناگون نقش باسزایی خواهد داشت برای به دست آوردن نتیجه های مثبت در این سمت قبل از همه به دایره این نسل آینده ساز از جانب والدین استادان و جامعه نیز باید توجه خاص ظاهر گردد موضوع دیگر با فرو رسیدن موسم جمع آوری حاصل محنت مرد دهقان استقبال جشن مهرگان با حکم انعنه در آمده است تجلیل رسمی جشنواره مذکور دلیل آن است که ملت کهن بنیاد ما در پرتو سیاست پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان رو به ارزش های گذشته فرهنگ خویش آورده احیای آنها را وظیفه با شرف خود می داند. جشن مهرگان یکی از جشنهای بزرگ و پرشکوه سنتی کشاورزی اجدادانمان به شمار می رود. در تاجیکستان برابری به دست آوردن استقلال دولتی جشن مهرگان احیای دوباره پیدا کرد و امروز با رعایت انعنه های نیک و دیرینه اش در سراسر مملکت تجلیل می گردد. شرح گلچهره ستار.
کشاورزانی تاجیک این جشن پر از مهر و صفا را با محبت و دلگرمی خاص استقبال گرفته، همه ساله دسترنج خود را که از انواع گوناگون غذایی عبارت است با شکرگزاری از فضای آرام و آسوده وطن صاحب استقلال که برایشان شرایط خوب کار و فعالیت را فراهم آورده است با شادی و نشاط تجلیل می نمایند. جشن مهرگان این جشن مهر است، جشن با همدیگر نزدیک شدنی دهقانان، آدمان، مهر و محبت. اساسا کلمه مهر مهرگان از مهر محبتی کشاورزان گرفته شده است. جشن مهرگان اصلا در 16 ماه مهر جشن گرفته می شود که در اصل گریمگر این جشن مهرگان این تقویم دهقانان است. جشن مهرگان یکی از جشنهای چهارگانه سنتی تاجیکان است. این جشن مهرگان، صدا، نوروز و تیرگان است که آنها به همدیگر یک قانونیت کیهانی دارند. در برابر تجلیل این ایدی حاصلات خرد و بزرگ لباسی ایدانه به برنموده و شکرانه وطن آباد و فیض و برکت سرزمین اجدادی می نمودند. گذشتگان ما بر این باور بودند که مهر، خورشید گویا در این روز تولد شده است. از این رو جشن مهرگان مثل جشن نوروز عالم افروز برایشان عزیز بود و شکر استقلال که در سرزمین خورشیدی ما نوروز جهانی شد و مهرگان آمویت افسونتر پیدا نموده با شهامت و با محبت و با صلابت تجلیل می گردد. در وقت برابر شوی شب روز است، یعنی شب و روز در ماه 21 به 22 علیکه برابر می شد، بعد آغاز می بود ماه مهرگان. آغاز کار صدا از روز کوتاه‌ترین و شب درازترین آغاز می بود. 50 شب روز پیش از نوروز است. نوروز هم یکی از جشن‌های سنتی ملت تاجیک است که در اونجا این در اونجا هم شب روز برابر می شود. اگر در باری تیرگان گویم، روزی آغاز تیرگان روزی از همه دراز است. روزی آغازی از همه روزی دراز، شبی از همه کوتاه است. اگر ببینیم همه این خانیت ها کیهانی است، این تقویم دهقان است که در این دوره کدام کشت کار رو کنند، کدام فعالیت های کار رو انجام دهند، چی را به دست بیارند، به همدیگر معرفی نمایند، یعنی جنبستی نتیجه کار اینها است. با برگزاری مهرگان کشاورزان با هم آمده در برابر پیشنهاد دسترنج خود از تجربه یکدیگر بهره و از عالمان ساحه توصیه گرفته شادی و نشاط خود را افاده نموده با هم آمده و در فضای ایدانه جشن می آرایند. جشنهای ملی تاجیکان واقعا وسیله وحدت و پیوستگی مردمان از زمان گذشته بود و مهمترین تایید کننده بشرهای گوناگون می باشد، چون که در بطن این جشن ها بسیار سنت های انسان ساز است. مخصوصا امروز که ما در عرفه جشن مهرگان قرار داریم و این جشن مهرگان بعد از جشن نوروز از همه جشن با شکوه در نیاگان ما بود و بسیار انعنه های خوب دارد که مردم را به هم می بیارد. ماهیت جشن مهرگان در همین است که این جشن مهرگان جشن دوستی است، جشن رفاقت است، جشن عهد و پیمان است. این جشن حتی دسترخانش دسترخان مهرگانی بود. از 7 نمود غله نان تیار میکردند و همین از 7 نمود غله هم نان مهرگانی بود. میوه های گذاشته میشد که خاص فصل پاییز، یعنی خاص فصل تیرماه بود. دسترخان مهرگانی از پاره های متاع ارغوانی آماده میشد. در زمان صاحب استقلالی وطن تجلیل آیین های نیکی نیاگان که کشاورزان را به مهنت سازنده و استحصال نعمت های مادی دلگرم می سازد، شکوهی بیشتر پیدا کرد. جشن هست که جنبست نتیجه کار دهقانان است. در دوره صاحب استقلالیت کشور با فرمان بی‌واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم ایمان در رحمان جشن گرفته می شود. چیزی نوی که وجود دارد این تشکیل مرکزهای مشورتی است. در اونجا مرکزهای مشورتی علمان و متخصصان صاحب باغ داره علاهیده، چهار داره علاهیده، کارکرد محصولات علاهیده، نگهداری آنها علاهیده، میزهای مدوری بستن شرطنامه ها عاید خرید و فروش آنها و صادرات کنی آنها برآمده شده است که در نتیجه این جشن مهرگان مردم از همدیگر از محصولاتی بوده شناس شده برای فروش آن، برای تامین گوناگونی محصولات بازار داخلی و افزون گردانی اقتدار صادراتی کشور سهم می‌گذارند. با قول متخصصان و تاریخ نگاران این جشن‌ها با طبیعت و مهر و وحدت انسان‌ها پیوندی ناگسستنی دارد.
این جشن پیوندی دارد به طبیعت، با مردم، مخصوصا با دهقانان که دهقانان حاصلشان را پورا در این جشن غن و چین میکنند و یک فرصت خوب برای تجلیل جشن میشود. و ببینید که در همین جشن در بین دهقانان حتی موسیقی های خاص بود. خلاف تبریزی در برهان قاطع ذکر کرده است موسیقی مهرگان، یا نظام گنجوی اشاره ها دارد در باره موسیقی مهرگان. و مهرگان طول 6 روز ادامه میافت، مهرگان خاصه میگفتند و مهرگان عامه میگفتند. یعنی این به طبیعت، یعنی جشن مهرگان جشن خاص کشاورزی است و با طبیعت پیوند ناگسستنی دارد. در واقع مرد دهقان بعد جمع‌آوری حاصل از برکت محنتش روح بلند میگردد. برگزاری این جشنهای اجدادی با شرافت استقلال، پایداری صلح و ثبات و از متلاش وطن دوستانه مردم تاجیک تحت سروری پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان که با سیاست خیردمندانش ارزشهای ملی و فرهنگی مردم تمدن پروری ما را از نو احیا کرد، شکوه و شهامت و تنتنه خاص پیدا نمودند. با مقصد ارزنده استقبال گرفتن جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه نوسر خسرو کارهای آبادانی وسعت دارد. راههای حدود دهه های ناحیه مذکور با سهم صاحبکاران و ساکنان محله تعمیر و نوسازی می شوند. معلومات بیشتر در گزارش محمد رجب عبدالله‌زاده و دولتی فیض الله. در ناحیه ناصر خسرو بخشیده به جشن پر افتخار ملی 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان و دیگر جشن های در پیش ایستاده کارهای آبادانی و سازندگی وسعت تازه پیدا می نماید. در برابر این بنیاد و قامت افراختن بناهای گوناگون تعینات، مسئولین و ساکنان وطن دوست ناحیه به تعمیر و ترمیم و اسفالت پوش کردن راهها توجه بیشتر می دهند که این عامل باعث تامین گردیدن شرایط انفراساختار بحر ساکنان دهات ارزیابی می گردد. سالهای اخیر در زمینه کارهای سازندگی و بنیادکاری راههای کوچه و محل نیز با سهم مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه و صاحبکاران و شخصان با همت ناحیه منفرش گردیدند که از این اقدام و تطبیق سیاست سازنده و بنیادکارانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان اظهار خوشنودی می نمایند. وابسته به سازوار جشن گرفتن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در ناحیه ناصر خسرو از طرف صاحبکاران محلی یک چند اقدام ها بنقشه گرفته شده بود و در جماعت دیهات استقلال برای سنگفرش نمودن کوچه های خود که در مرحله اول بنقشه گرفته بودند زیاده از 30 کیلومتر راه سنگفرش کرده شد. در مرحله دویم برای روشنوکی نمودن کوچه ها علاقه روشنوکی هم به آخر رسیده زیاده از 112 سیمچوبای بیتونی و نخیل ها ایواز کرده شدند. در مرحله سیوم باشد برای اسفالت پوش نمودن راه اساسی بین جماعت دیهات استقلال که از دهه بیشکند به دهه همرو علیم و پیوست می شود و علاقه کاروی ساختمانی آغاز گردیده از طرف صاحب کاران، از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه ناصر خسرو کارها با مرام ادامه دارد. ساکنان و صاحبکاران و شخصان وطن دوست دهه های بیشکند و همراه علیموی جماعت دهات استقلال ناحیه دستور و سپارش های راهبریت دولت و حکومت را سرمشق کار خود قرار داده، زیاده 3.5 کیلومتر راه بین دو دهه را اسفالت پوش کرده اقدام گرفتند که تا جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان دست جمعانه چونین آبادکاری ها را از دهه تا به سطح ناحیه برده رسانیده شرایط زیست و زندگی را باز هم بهتر نموده در آبادی و پیشرفت کشور عزیزمان سهم ارزنده خویش را گذارند. ناحیه ناصر خسرو زاده دوران صاحب استقلالی کشور بوده، طول این سالها با دستور و هدایت های رهنمونساز پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان صاحب کاران و شخصان وطن دوست این ناحیه دوردست مملکت مرحله به مرحله آباد و زیبا گشته ایستاده است که این همه از برکت صاحب استقلالی مملکت بشارت می دهد. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض الله، ناحیه ناصر خسرو، اخبار. در ناحیه دنغره فستیوال بازی‌های ورزشی بین دانشجویان مؤسسه‌های عالی کسبی حدود ولایت ختلان برگزار گردید که در آن از روی 5 نمودی ورزش زیاد از 400 نفر اشتراک نمودند. صلاح‌الدین نعمت در این خصوص معلوماتی بیشتر می‌دهد.
در مؤسسه دولتی مجمع ورزشی ناحیه دنغره فستیوال بازی‌های ورزشی بین دانشجویان مؤسسه‌های عالی کسبی ولایت برگزار گردید. فستیوال مذکور که در زمینه دستور سپرشی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان و اجرای دستورها از جلسه وسیع رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان پرزیدنت فدراسیون فوتبال تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امام علی روحاندوزی گردید. در آن دسته‌ها از 7 دانشگاه دانشکده‌های عالی حدودی ولایت فعالان شرکت نمودند. در رسمی افتتاح ابراز داشتند که برگزاری چنین فستیوال ها بهر مستحکم نمودن دوستی جوانان مناسب بوده، از جانب دیگر در پیشگیری همگونه ظهورات نامطلوب نقش سازگار خواهد گذاشت. طور ذکر گردید شرایط مساعد مؤسسه های ورزشی و توجه خاصه پیشوای معظم ملت است که در حدود ولایت ختلان دستاورد های ورزشی نظر رس میباشند. این زمان در 38 عدد مکتب های ورزشی از روی 35 نمودی ورزش 18396 نفر ورزشگران، از آن جمله 2597 نفر بانوان در 1392 گروه همه روزه به مشغولیت های ورزشی فرو گرفته شدند. مورد ذکر است که در فستیوال بازی‌های ورزشی دانشجویان با اشتراک فعالان از روی نمودهای گوشتین ملی، ورزش سبک، والیبال، فوتبال و شاهمات در تالار و میدانچه‌های ورزشی ناحیه دنغره میان هم قوازمایی نمودند که جریان این مسابقه ها از جانب داوران درجه جمهوروی نظارت و حکمی کرده شد. هدف برگزاری این فستیوال برای دریافت بهترین ورزشگر و تشکیل کردن دسته منتخب ولایت از حساب دانشجویان باشد که در مسابقه های سطح جمهوری و بین المللی اشتراک نموده شرف و اعتبار و آبروی ورزش میهن را حفظ نمایند. طور اطلاع داده شد در دایره نقشه چوربینی های مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان و ریاست کار با جوانان و ورزش در دوام سال جاری با اصول دهه به دهه و بین کارمندان تشکیلات و اداره ها 6044 مسابقه های ورزشی از روی نمودهای فوتبال، والیبال، ششکای و شاهمات، تنیس روی میز با جلب نورسون و جوانان تشکیل و برگزار کرده شده است که در مسابقه های مذکور 96370 نفر اشتراک نمودند. از جانب ریاست کار با جوانان و ورزش ولایت تو این دوره برای معین نمودن دسته منتخب ولایت و اینچنین دریافت چهره های نوی ورزشی 126 مسابقه های ولایتی برگزار گردیده 17420 نفر ورزشگران از حدود شهر و نواحی های ولایت شرکت ورزیدند. ورزشگران ولایت در این مسابقه ها سازوار 721 مدال طلا، 645 مدال نقره و 811 مدال برنجی گردیدند. اینچنین ورزشگران در 29 مسابقه های بین المللی اشتراک نموده 34 مدال طلا، 17 نقره و 61 مدال برنجی به دست آوردند. در این دوره ورزشگران ولایت در عموم 755 مدال طلا، 662 مدال نقره و 872 مدال برنجی همگی صاحب 2289 مدال شدند که نسبت همین دوره سال گذشته 262 مدال زیاد میباشد. در مراسم جمع‌بحث مسابقه نخست غالبان مسابقه گوشتین ملی که دوام روز از روی 10 وزن با هم قوازمایی نمودند از جانب مسئولین قدرشناسی کرده شدند. باید گفت که در این رشته ورزش دسته دانشگاه دولتی بختار به نام ناصر خسرو جای اول، دانشگاه دولتی دنغره جای دوم و جای سوم را باشد دانشگاه دولتی کلوب اشغال نمودند. از روی مسابقه والیبال مقام اول را دسته ورزشکاران دانشگاه دولتی بختار، جای دوم را دانشگاه دولتی کلوب و جای سوم را دسته ورزشکاران دانشکده تکنولوژی و منیجمنت اینوواسیونی در شهر کلوب سازوار گشتند. در مسابقه فوتبال جای اول دسته فوتبال بزونی دانشگاه دولتی کلوب، جای دویم رو دسته دانشکده تکنولوژی و منیجمنت اینوواسیونی در شهر کلوب و مقام سوم نصیب دسته فوتبال بزونی دانشگاه دولتی تیبی ختلان گردید. به همین ترتیب غالبان مسابقه های ورزش سبک و بازی شاهمات نیز از جانب هیئت داوران معین گردیده با مدال و افتخارنامه و تحفه های تأسیس داده دستاندرکاران قدرشناسی کرده شدند. صلاح‌الدین نعمت، محمود جان ضیاءالدین، ناحیه دنغره، اخبار. بینندگان گرامی، در همین جا نشر نوبتی برنامه اطلاعاتی اخبار به انجام می‌رسد. خیر، سلامت باشید.
جردین گلد رو کشوید. از نکاتی بوی رنگین و تم این نازکی آن بهره برید. خصوصیتی هر لحظه رو با جردین گلد احساس کنید. جردین گلد، حلاوت از احساس لذتی خاص. تام و نکات های غنی چای سیاهی پرنسس نوری گرمی می بخشد و دلها رو گرم می کند. تمام اویلا رو متحد می کند و شما رو کمی نزدیک می کند. چای پرنسس نوری، سحر گرمی. Thank you.